آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از اینکه کارشناسان ایرانی از سایت مزنون به انجام آزمایشات تسلیحات اتمی نمونه برداری کردن دفاع کرد. این نهاد وابسته به سازمان ملل افزود اگر چه بازرسان آژانس این کار را انجام ندادند، اما این نمونه برداری تحت نظارت دوربین‌های این نهاد مراقبت هسته‌ای که تمامی مراحل را فیلم برداری کرده صورت پذیرفته است. نحوه نمونه برداری از سایت نظامی مورد مناقشه پارچین در جنوب شرقی تهران تا کنون مسئله حل نشده ای میان مقامات تهران و آژانس بود. تهران و آژانس یک روز پیش از حصول توافق جامعه اتمی موافقت کردند که نمونه برداری توسط کارشناسان ایرانی انجام گیرد. با تن دادن به این مصالحه، مقامات ایران اعلام کردند که اجازه ورود به بازرسان خارجی را به این سایت حساس ندادند. در همین زمینه از جو سیرینسیونه، کارشناس هسته‌ای و مدیر مؤسسه پلاشر، درباره مکانیزم‌های مورد استفاده برای نمونه برداری از سایت پارچین پرسیدیم. صحبت‌هایشون رو بشنویم. The IAEA used a variety of devices, including special packaging that was. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وسایل گوناگون برای این بازرسی استفاده کرد. اینها شامل بسته‌های ویژه نمونه‌گیری برای انجام این گونه نمونه‌برداری است. همچنین برای انجام این نمونه‌برداری از دوربین‌های فیلم‌برداری و عکس‌برداری و مانیتورهای GPS که مکان دقیق نمونه‌برداری را مشخص می‌کند استفاده شده است. در این نمونه‌برداری از مکان‌هایی که تاکنون آژانس حق ورود نداشت بازرسی صورت گرفت. بنابراین آژانس با به کار بردن این وسایل مطمئن شد که به مکان‌های مورد نظرش دسترسی پیدا کرده است. آقای سیرسیونه همچنین در مورد اصرار آژانس بین‌المللی انرژی اتمی برای بازدید از این سایت گفت که اگرچه نهادهای اطلاعاتی آمریکا از آنچه در این سایت می‌گذرد مطلع‌اند، اما این اقدام صرفاً برای قابل دسترس بودن بیشتر این اطلاعات است. We should be clear about one thing. These IAEA inspections are not going to uncover things that we don't know. ما باید درباره یک مطلب خیلی صریح توضیحاتی بدهیم. بازرسی های آژانس برای برملا کردن اطلاعاتی که آمریکا بدان دست داشته نیست. نهادهای اطلاعاتی آمریکا به ریز برنامه اتمی ایران دسترسی دارند. آمریکا با اجرای جنگ سایبری، با نفوذ به رایانه های سایت های اتمی ایران توانسته بود حتی اینکه چه کلیدی روی صفحه کلید رایانه ها فشار داده می شود را رصد کند. حتی می توانست دوربین ها و میکروفون های رایانه های مورد نظرش را خاموش و روشن کند. آمریکا از آنچه در برنامه اتمی ایران می گذرد کاملا مطلع است و بنابراین بازرسی آژانس صرفا برای رسمیت بخشیدن و علنی کردن بخشی از این اطلاعات است.